روز جهانی آزادی مطبوعات گرامی باد. این روز برای افزایش آگاهی در مورد اهمیت آزادی رسانه‌ها و یادآوری وظیفه دولت‌ها برای احترام و حمایت از حق آزادی بیان مندرج در ماده 19 اعلامیه جهانی حقوق بشر نامگذاری شده است. با وجود تأکید اعلامیه حقوق بشر بر این اصل، حکومت‌های خودکامه نه تنها به آزادی مطبوعات معتقد نیستند، بلکه با خشونتی عریان به سرکوب رسانه‌ها می‌پردازند تا از این طریق جلوی نشر اخباری که فساد سیستماتیک و نقض حقوق بشر توسط آنها را افشا می‌کند بگیرند. بنابر اعلام سازمان گزارشگران بدون مرز، از زمان آغاز اعتراضات 1401 از ایران به عنوان یکی از سرکوبگرترین کشورهای جهان از نظر آزادی مطبوعات نام شده است، به طوری که همکنون ایران سومین زندان بزرگ روزنامه‌نگاران در جهان به حساب می آید. محمد علی طاهری، بنیانگذار مکتب عرفان کیهانی حلقه، نقش خبرنگاران در دفاع از آزادی را بسیار خطیر توصیف کرده و معتقدند خبرنگاران باید در خدمت دفاع از آزادی باشند، نه اینکه در جهت منافع سیستم‌های امنیتی عمل کنند. خبرنگاران موظفند در مناسبات خود با گروه‌ها و افراد در مناسبات سیاسی و غیره، چه در داخل و یا خارج از حریم کاری خود، به ویژه اصل پرهیز از تداخل منافع شخصی با کار حرفه‌ای را محترم بشمارند و به هیچ وجه نباید از موقعیت حرفه‌ای یا نام و اعتبار رسانه، چه مستقیم و چه غیر مستقیم، برای پیشبرد منافع شخصی خود سوء استفاده کنند. مطبوعات آزاد در رساندن صدای مظلومان به گوش جهانیان نقش کلیدی ایفا می کنند، کما اینکه در خلال 10 سال اسارت و مبارزه محمد علی طاهری با رژیم جمهوری اسلامی، خبرنگاران و خبرگزاری‌ها خبرهای مربوط به این مبارزه را منتشر می کردند و افشاگری‌های جانانه‌ای از بی‌عدالتی در ایران را ارائه می دادند. سازمان صلح طاهری بنابر رسالتی که برای خود در راستای برقراری صلح جهانی و افزایش آگاهی بخشی تعریف کرده است، با ارائه مانیفست رنسانس ایران آزاد الگویی از مملکتداری را پیشنهاد می کند که از اساس حکومت یک فرد یا گروه خاص بر مردم را باطل اعلام می کند. در این الگوی مملکتداری دیگر نیازی نیست ملت‌ها به شکل برده‌وار برای گرفتن حقوق طبیعی خود از جمله آزادی مطبوعات نیازمند لطف و مرحمت دولت مردان باشند. در اصل 4 این مانیفست بر اصالت حقوق بشر به عنوان پایه همه تصمیم گیری ها و قانونگذاری ها تاکید شده است و در آن آمده است همه قوانین در جهت تأمین حقوق بشر برای آحاد مختلف ایران می باشد که از آن میان می توان به آزادی اندیشه، آزادی بیان، آزادی انتخاب دین و آیین و شیوه تفکری و غیره اشاره نمود. و توی حقوق بشر باید بیاد که انسان آزاد آفریده شده و نفی هر گونه بردگی، از جمله بردگی سیاسی، یعنی کسی حکومت انسان بر انسان باطله. کسی نباید در پی این باشه که دیگران رو برده خودش بکنه، حالا یا به بهانه سیاست یا به هر بهانه و دلیلی بخواد کسی دیگری رو برده خودش کنه. کسی آقا بالا سر کسی دیگری نباید باشه الا در چارچوب مدیریت. مدیر بله، ارباب خیر. بنابراین تفکر اینتریونیورسال میگه که همه انسان ها آزادند، کسی برده کسی دیگری نیست، کسی نباید برده کسی دیگری باشه. اینا موضوعاتی است که قراره به حقوق بشر در آینده اضافه بشه. حقوق بشر الان ناقصه، موضوع آزادی انسان ناقصه و قراره که در آینده تکمیل بشه